با نام خدا یاد خدا. سلام دوستان عزیز، ما فعلا قرار دارم در یکی از شهرهای خوب و زیبا و دیدنی فرانسه، شهر باردو. و ایرا ببینید دوستان عزیز، ما در لب ساحل قرار دارم. فعلا خیلی هم جای دیدنی و سیر تماشابین، خیلی آدم های زیاد هم هست، توریست و گردشگر و مردم خود باردو. و این طرف هم که است طرف شهر، خیابان ها و کوچه های شهر در اون طرف هم. ببینید دوستان عزیز، خیلی جای دیدنی و زیبا. و دوستان عزیز با ما باشید، ان شاء الله برنامه‌های ما جریان دارن. ان شاء الله میریم با دیگه طرف و دیگه سمت های شهر، ان شاء الله نوار میگیریم. بحر شما. سلام دوباره دوستان عزیز. این برنامه که هست دوام برنامه گذشته می باشد، یعنی قسمت دومی سفر ما به شهر باردوی فرانسه که در جنوب فرانسه جایگیر شده است. شهر باردو را بندر هلال احمر یا بندر ماه یا با زبان روسی پورت لونی برای همایش زیبای دریای وسیع گران می نامند که آب آن شهر را با دو ساحل راست و چپ تقسیم کرده است. قسمت تاریخی شهر باردو در ساحل چپ بوده، در آن کوارتل پتروس، کوارتل سن میشل، کوارتل پلی کمدیا، کوارتل کنکونس و کلیسای مشهور سن اند را دیدن ممکن است. و چنانچه که شما در نوارهای خود این تصاویرها و کوارتل‌های قدیمه و کلیسای مشهور شهر باردو را می‌بینید. شهر باردو یکی از شهرهای زیبا، صنعتی و پیشرفته فرانسه به حساب می رود. و دوستان ناگفته نماند شهر باردو بعد از شهر پاریس یا شهر پاریس دومین شهری که جاهای تاریخی زیاد دارد ثبت نام شده است. و شخصانی که در مثلا برای سیاحت، مثلا برای تماشا، برای مثلا زندگی، برای کار و برای شخصانی که در طلب علم هستند، دانشجوها می توانند به این شهر بیان به راحتی از اینجا دیدن کنند و خلاصه خود را برارند. و ما برای شخصانی که مثلا امکانیت دارند توصیه میدیم که یک بار به شهر باردو بیاین، خودشون از پیش ببینند و با چشم خود و قضاوت کنند. این شهر خیلی شهر زیبا هم هست. در شهر باردو تمام نمود ترانسپورت ها خوب برام مانده شده است، از قبیل اتوبوس، تراموای، میدان هوایی، تاکسی. و جالبی دیگر یا که خوبی شهر باردو چی است که پارتی دریایی هم نیز دارد، چون از این جا میتونه شما به تمام دنیا از طریق دریاها و بحرهای کلان شنا کنید و جاهای دلخواه خود برسید. در اینجا خیلی هم کشتی های کران و کشتی های مثلا سیاحی نیز در اینجا در حالت حرکت هستند و تمام سمت های دنیا خط های آبی دارد شهر باردو. شهر سازی، خانه سازی و ارکیتکتور شهر نیز خیلی خوب برام مانده شده است، چون که شما در تصاویرهای خود میبینید هم شهر قدیمه و هم شهر معاصر چگونه ساخته شده است و شما خود قضاوت کنید. دوستان عزیز، بریم با هم این شهر زیبا از نزدیک تماشا کنیم و ببینیم که چگونه شهر است. با ما باشید تا آخری برنامه. دوستان عزیز، ما فعلا قرار داریم در یکی از کوچه های لب ساحل نبرجنی شهر باردو. اینجا هم خیلی هم جای زیبا و دیدنی هم هست. ببینید هوا خیلی آفتابی هم هست، گرم است امروز، گرچند که زمستان است، هوا فصل زمستان است، خیلی گرم هم هست شهر باردو فعلا. ببینید دوستان، مردم آمدن و تفریح برای تماشا کردن لب دریا یا لب ساحل یا که لب دریا، لب بحر. دیگه با ما باشید دوستان عزیز، ما میریم طرفای دیگه شهر، به شهر باردو را از نزدیک نوار بکشیم و بعد شما هم دیگه ساختمان ها و دیگه خیابان ها و کوچه های شهری باردو. امروز که هوا گرم است، خیلی نفر، خیلی توریست و تماشاگر رو اینجا آمدن برای تفریح و برای سیاحت. ببینید خیلی خیابانی کلان زیبا و دیدنی.
دوستان عزیز، ما آمدیم در لب ساحل شهر باردار و نام خدا مردم بسیار بسیار امروز خیلی آدم بسیاره. مردم برای تماشا کردن اومدن. تماشا اینجا مردم فوتبال میکنن، والیبال میکنن، دیگه میکنن. اینجا در این تماشا سیری هست. اینا ببینید دوستان عزیز، اینجا لب پورت شهر باردار. دوستان عزیز، اینم لب دریا یا لب بحری شهر باردار، یعنی لب ساحل یا نبرجنی شهر باردار. اون ماست که دیدین، ماست ما گفتگی پیشتر بود، ما بنج بالا میره و کشتی ها شبانه میگذرن. در هفته یک بار یا دو باری بالا میره و کشتی کلان میگذرن. و این طرف هم ماسی یا پولی این طرفش رو با اون طرف میپیوندن. دوستان عزیز، این هم سیاحان در داخل دریا کشتی و تمام شهر میگردن و این کشتی ها و چند کشتی دیگه هم در لب ساحل است. دوستان عزیز، این طرف ببینید، 1 2 3 4 5 دانه کشتی دیگه در این طرف یا منتظری مشتریاشان. و این هم مردمی که سیاحی دارن در داخل دریا، شرکتی TVM باتو. دوستان عزیز، سیر و گشت ما در شهر باردار ادامه دارن و ما میریم دیگه طرفی ساحل شهر باردار. دوستان ببینید نفر چقدر آدم زیاد است امروز. دوستان عزیز، چنانچه گفتیم ما قرار داریم در لب ساحل شهر باردار، ساحل بحر. این دوستان عزیز اصلا دریا هست، دریای مدیترانه و میره و بحر اتلانتیک جاری میشه یا که میرزه. ما خاطر جاهای مثلا دیدنی با و زیبا و کشتی اگر اگه سفر کردنی باشی، ما از اینجا بالا میشه. اینجا پورت هم هست، پورت مشهوری باردار اینجا. ما آمدیم به لب ساحل. این هم کشتی هایی که مردم هر طرف برن و این هم رستوران داشته است و این هم دیگه رستوران و برهای لب ساحل. میریم دیگه طرف های لب ساحل میبینیم که چی چیزا دارم. اون طرف هم تراموای شهر. خیلی هم جای تماشاباب از دوستان عزیز. چنانچه گفتیم اینجا هم چندین تا کشتی ها هستن. این هم راهی که به داخل کشتی میره، تیکت میخری میره. اینجا هم چند چیزش هست. 55 یورو رستورانش، بدون رستوران 15 یورو بدهید. درآمدگاه ببینید، فعلا بسته است. میریم دیگه طرفا لب ساحل دریای مدیترانه باردار. Belik sawara lagi kabelik bisora pata bi.
دوستان عزیز، چنانچه گفتیم ما فعلا قرار داشتیم در لب ساحل دریای مثلا شهر باردا و این طرف که از شهر است، این طرف خیابان ها و کوچه ها و ساختمان های شهر که در لب ساحل جایگیر شدن و ببینید خیلی هم جای زیبا و دیدنی هم از شهر باردا و ما میریم دیگر طرف های سمت شهر و نصیب باشه ما سفر ما رو گفتن اما دوستان عزیز با واسطه نقلیات یا ماشین صورت گرفت و ما فعلا قرار داریم در توقفگاه و میریم نصیب باشه دیگر طرف های شهر با ماشین. شما ما را تا آخر برنامه بیننده باشین. و این هم دوستان عزیز تراموای های شهر باردا که در نوارهای خود میبینید. لب ساحل دریای شهر باردا خیلی هم طولانی و کلان هم است و ما چندان هم فرصت نداشتیم، وقتی ما کم بود و ما چند لحظه و چند سوژت و برنامه بهر شما از این لب ساحل آماده کردیم چون برای معلومات شما، برای شما هم بیننده باشین، از این چیزا استفاده ببرین و معلومات برای خود پیدا کنین شهر باردا چگونه شهر است. و ما میریم دیگر طرف های شهر با ماشین. دوستان عزیز، نگفتنم ماند درباره باد و هوای شهری باردا. باد و هوای شهر باردا اقلیمش گرمسیر است، چنانچه میدونید فعلا زمستان است اما خیلی هم آفتابی و گرم هم هست و برای زندگی کردن و برای کار و بار در این شهر خیلی هم برای ما مردمی آسیایی مناسب و مفید است، چون باد هوای گرمسیر برای ما و شما آشناست و در اینجا خوب خود را تستر و ادپته میکنیم یا چی میگن خود را درست میکنیم به باد هوای این شهر و نمناک هم از برادرها چون بحر نزدیکش است و دریا هم نزدیکش است. با خود شهر کم نمناکی هم دارد و بریم با هم تماشا کنیم شهر باردا از طریق ماشین. دوستانی عزیز، اگر از ویدیو خوشتان آمده باشد لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و به کانال ما ابونه شوید و به دوستان خود بفرمایید. شخصانی که هنوزم عضو خانواده ما نشدند لطفاً عضو خانواده ما شوید و هرچی بیشتر ما میخوایم که عضو خانواده خود را بیشتر و بیشتر زیادتر کنیم. و این بود کمی معلومات درباره سفر نوبتی ما به شهر باردای فرانسه و شما را دیگر به خدای پاک و منان میسپارم تا برنامه‌های بعدی. خداوندی و مددگار همه ما و شما باشد. بدرود.